انتظار توی سرمای غربت چقدر سخت. تو ایستگاه‌های قطاری که چیز زیادی راجع به مقصد بعدیت نمیدونی. گاهی زندگی تو رو به سفری میبره که خودت هم هیچ وقت تصورشو نمی‌کردی. فرسنگ‌ها دور از خونه و خانواده، دور از سرزمینت، توی کشور غریب، بدون این که بدونی کی میتونی دوباره به خونه برگردی. تنها چیزی که میدونی اینه که یه فصل جدید از زندگیت شروع شده، یه شروعی جدید، و باید یاد بگیری مثل فصلهای گذشته زندگیت بهش اعتماد کنی، به همون نوری که حتی در تاریک ترین روزهای زندگیت هر بار قدمهای بعدیت رو بهت نشون داده. چقدر این چشم‌بند منو به یاد اون سالی میندازه که برای اولین بار در زندگیم کسی به من چشم‌بند زد. راویه ببینم. چقدر وحشتناکه وقتی برای روزها ندونی کجا و برای چی هستی و در تاریکی مطلقی به سر ببری که دیگری برات به وجود آورده. پس این رهبر کلیسای خونگی که میگن تویی؟ بله. چقدر بهت میدن اینا رو پخش میکنی کثافت؟ خیلی فرق داره اگه خودم برای ندیدن نور به خودم چشم‌بند بزنم تا یکی دیگه به زور. آره، فرقش زیاده. اولی آرامش میاره و احتمالا خوابی آروم در لابلای طبیعت که هر موقع اراده کنم میتونم چشم‌بند رو بردارم و در یک چشم به هم زدن از تاریکی به نور برسم. دومی اما جز وحشت و اضطراب و انتظار چیزی برام نداشت. میخوام هر چی راجع به کلیسای خونگی تو میدونی به من بگی. حتی خواب رو از چشمام گرفته بود. حرفی واسه گفتن ندارم. زمان خروج از تاریکی نامعلوم و ترسناک بود. سرباز بیا این آشغالو ببر. این مجهول بودن زمان خروج از تاریکی وزن چشم‌بند رو برام چندین برابر می‌کرد و اضطرابم رو بیشتر.
همه چیز تاریک و سیاه بود. حتی خود دشمن با دلی چرک و سیاه که باید چشم‌بند رو هر زمانی که خودش تشخیص میداد از چشمان برداره و تصمیم خروج من از تاریکی با اون بود. درست در همین موقع بود که انگار صدایی به هم میگفت سعی کنم چشممو از دیوارای سرد و تاریک زندان بردارم و تمرین کنم تا رد پای نور رو از پس تاریکی هم دنبال کنم. دیدنی ها گذرا و نادیدنی ها جاودان است. میشناسیش؟ خوشگله. دوستش داری؟ من تونستم حضور شیرین و قدرتمند خدا رو ببینم. او که با نور الهیش چشم دلم رو باز کرد و اون وقت بود که تونستم از زیر چشم بند حتی در تاریک ترین فصل زندگیم نیکویی و قدرت خدا رو تجربه کنم. جواب نمیدی ها؟ پاشا کثافت! انگار وقت آزادیت رسیده. مهم نیست چشم‌بند به چشم باشد یا دستبند به دستان. حضور گرم خدا هر سیاهی رو ذوب میکنه و نورش با قدرت از تاریکی گذر میکنه تا قل و زنجیرها رو باز کنه. در روزهای سرد و تاریک وحشت، در میان قوقایی که در بیرون و درون ما برپاست، فقط اوست که وعده آزادی رو به نرمی با آوازی دلانگیز در وجودمون میخونه. همون آوازی که میگه اینک هر روزه تا انقضای عالم با تو هستم.